یا کافی، یا غنی، یا فتاح، یا رزاق، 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 یا کافی، یا غنی، یا فتاح، یا رزاق،
یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی
یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا غنی یا فتاح یا رزاق، یا کافی یا